بینندگان عزیز، مهمون دیگری برنامه ملودی نور است. عالم جمعخون با این برنامه شما رو خوش آمدید میگوییم و با شما گفتنی هستیم که شما در مورد کبوتر یعنی کفتر معلومات دارید؟ خیر بسیار پرنده زیباست. شکارچی یک کفتر رو نشون میگیرد و یک کفتر به دریا میافتد و وقتی که شکارچی کفتر رو به دستش میگیرد دو کفتر میشود. پس که جواب دادن نمیتوانید ما شما رو یک خواهش میکنیم، شما خواهش ما رو اجرا میکنید. راضی هستید؟ وقتی که شکارچی همون کفتر رو از زمین میگیرد در دو کف دستش میگیرد، دو کفتر. بسیار مردم میگوید که عالم جمعخون سرودهای الله رو خوب زمزمه میکند. برای بیننده تلویزیون دوشنبه شما سرود الله رو 4 مصرعش رو زمزمه نمایید. سرود الله؟ بله. بسیار مخلصان شما هم میگوید که شما سرود الله رو بسیار خوب میسرایید. الله میگم بچه‌می الله یار الله الله میگم بچه‌می. تشکر زیاد، آوازتون خسته نباشد. عالم جمعخون، تمنیات شما با کل مردم تاجیکستان در سال نو میلادی 2021. تشکر زیاد. تمنیات من برای مردم شریف تاجیکستان در سال 2021 بگذار همیشه در تاجیکستان ما صلح و امنی باشه و خوشبختی باشه. اهل هنر فقط در پای ایجادات باشن و سرودهای هنر ایجاد کنند برای مخلصان خود. بگذار همیشه تاجیکستان ما خرم زیبا باشه. تشکر. همتون مبارک باشه. سلامت باشید.